امروز یک آموزش جذاب و کاربردی برای ترسیم نورهای خطی داریم، پس تا انتها ویدیو رو حتما ببینید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایو در خدمت شما هستم. دوستان، در این جلسه میخوام یکی از روش‌های ترسیم نور مخفی رو بهتون آموزش بدم تا بتونید در طراحیاتون استفاده کنید. خب، کاربردی ترین روشی که میشه برای ترسیم نور مخفی در زیر تریت های پلتون استفاده کنین امروز آموزش میدم. هم راحته، هم بسیار کاربردی، هم سرعت کارتون بالاتره. پس تا انتها حتما ویدیو رو ببینید تا هیچ نکته ای رو از دست ندید. بدون مطالعه بیشتر بریم وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. دوستان، یک پروژه جدید باز کردم. بریم با هم دیگه یه استر ترسیم کنیم. میذارم رو حالت مونولیتیک و وارد ادیت تایپ میشم. دوپلیکیت میگیرم، اسمشو میذارم مایستر و اوکی. توی دپسش رو میذارم روی 30 سانت، ویستش رو میذارم روی 1.20 و بریم وارد ران تایپش بشیم. ترید و رایزر بهش بدیم، بهش متریال بدیم. همین وود اوکیه. کپی میگیرم این وود رو، همین متریال رو به رایزر میدم. خب نویزینگ رو میذارم رو 5 سانت و نویزینگ پروفیل و ترید پروفیل رو میذارم روی حالت دیفالت باشه. رایزر هم همین 1 سانت اوکیه. اوکی میکنم، اپلای میکنم، اوکی میکنم و وارد ریلینگ میشم. نردش هم حذف میکنم و پله رو ترسیم میکنم. انتخابش میکنم، اند بیت رایزر رو بر میدارم و اینجا پله آخر رو اضافه میکنم. اضافه نشد، دوباره نگه میدارم. اوکی، حالا فینیش رو میزنم. بریم به یکی از الیویشن ها. خب پله‌مو به درستی ترسیم شد. حالا کاری که میخوام بکنم اینه، زیر تریدمون یه ویدی تولید کنم که بتونم نور مخفی کار بذارم. وارد فایل میشم، نیو فامیلی، و از اینجا میرم جایی که RV تیم رو سیو کردم. RV تیم رو باز میکنم، فامیلی تمپلیت رو باز میکنم، انگلیش رو میزنم و متریک پروفیل استر نویزینگ رو انتخاب میکنم و اوپن میزنم. UN رو تایپ میکنم، لنگث رو میذارم روی میترز، 2 decimal places و M. اوکی میکنم. در صفحه‌ای که باز شده اینجا این قسمت بالایی بهمون نشون داده که ترید سرفیس قرار داره و در اینجا رایزر فیس. این هم خط تریتمونه و این هم رایزر فیسمونه. برای اینکه بتونیم یه وید ایجاد کنیم در زیر نویزینگمون، میریم وارد کرییت میشیم و لاین رو میزنیم یا LI رو میزنید این صفحه باز بشه. لاین رو بر میدارم و شروع به طراحی میکنم. از اینجا 5 سانت میام بیرون به میزان نویزینگمون، 5 سانت هم به ضخامت تریدمون میام پایین و اینو میبندم. یکم میام جلوتر، وسط اینجا رو مشخص میکنم، پیک رو بر میدارم و اینجا حدوداً 1.5 به هر سمت پیک میکنم. آفست خب میزنم رو پیک لاین و به هر سمت 1.5 سانت پیک میکنم. این بر و
اینجا رو میذارم روی 2 سانت و از این طرف پیک میکنم. اسکیپ رو میزنم، SL رو میزنم و اینجا اسپلیت میکنم. این خط وسط رو پاک میکنم، تریم رو میزنم و شروع به تریم کردن میکنم. خب حالا کنترل S رو میزنیم و این رو سیو میکنیم. خب به اسم همین فامیلی 1 با بکاپ یه دونه سیوش میکنم. حالا load into the project رو میزنم، وارد لول 1 میشم. یه سکشن از پله بگیریم. خب اینم پلمون در سکشن. حالا پله رو انتخاب میکنیم، میریم وارد ادیت تایپش میشیم، از اینجا بالا وارد ران تایپ میشیم و در قسمت نویزینگ پروفیل بهش فامیلی 1 رو نسبت میدیم. خب بچه ویدی که میخواستیم در همه پله ها ایجاد کردیم. یه پلمون لایت ترسیم کنیم. چجوری؟ این دفعه بعد از کامپوننت استفاده کنیم. وارد کامپوننت میشیم، مدل این پلیس رو میزنیم و جی رو میزنیم، جنریک مدل رو انتخاب میکنیم و به اسم لایت شروع به ترسیم میکنیم. از اول میرم وارد 3D میشم، میام به یکی از نماها، مثلا نمای فرانت، میام به نمای فرانت، از اینجا اکستروژن رو میزنم، پیکی رو میزنم و بر روی این صفحه ورک پلینم رو ست میکنم. حالا پیک لاین رو بر میدارم و با فاصله 1 میلیمتری از دو طرف 2 تا لاین میکشم و از بالا حالا یه دونه آرک بر میدارم. حالا یه دونه آرک برمیدارم، مطمئن میشم که آفستی نداره، آفست رو میذارم روی 0 و یه آرک اینجا ترسیم میکنم. اگزیت میزنم، فینیش رو میزنم روی متریال، اینجا بهش create new material میزنم و rename میکنم و اسمش رو میذارم light. حالا بهش یه رنگ میدم، هر رنگی که مد نظرتونه. اوکی میکنم و بهش self illumination بهش میدم تا از خودش نور ساطع کنه. حالا بستگی داره که نور زرد انتخاب کنید یا نور سفید. وارد گرافیک میشم، کالرش رو میزنم رندر اپیرنس، اپلای میکنم، اوکی میکنم. حالا به نمای لفت میرم و اکسترودش میکنم. اینو اینجا اکسترود میکنم، اینم تا اینجا. فینیش رو میزنم و اینجا به میذارم روی ریالستیک. خب حالا میرم به نمای فرانت و کاری که اینجا باید بکنید اینه که لایتتون رو انتخاب کنید، کپی رو بزنید، مطمئن باشید که مالتیپل فعاله و کپی کنید توی
بقیه استیرا. یه بار دیگه من انتخابش کنم، کپی رو میزنم و از اینجا میگیرم میذارم دقیقاً خب که در جای درستی قرار بگیره. مجدد اینجا میگیرم میذارم بعدی و این چند تا پله باقی ماندارم و جلو بیارم که اشتباه کلیک نشه. دور انتخابش میکنم، کپی رو میزنم و از اینجا میگیرم میذارم برای پله بعدی و پله بعدی و این پله و این و این و آخرین پله. این هم جای درستی نیفتاد، حالا من جای درستش میذارم، یکم بیاد پایین تر. خب شما میتونید همه اینها رو قفل کنید به پلتون که جابجا نشه. تا آخر این کار رو انجام بدید. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. ممنون میشم از لایک های قشنگتون. سابسکرایب یادتون نره، از من حمایت کنید. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. موفق باشید. خدا نگهدار.